من از همه خانم‌های محترم، بانوان گرامی که در کار قرآنی فعالن صمیمانه تشکر میکنم در بخش‌های مختلف کشور و حضور شماها در عرصه کار قرآنی به جامعه زن کشور الهام خواهد داد و زنان کشور ما رو، یعنی نیمی از جمعیت رو، به قرآن انشاءالله متمایل خواهد کرد و اگر زنها با قرآن مأنوس بشوند بسیاری از مشکلات جامعه حل خواهد شد، چون انسانهای نسل بعد در دامن زن پرورش پیدا میکنه و زن آشنای با قرآن و مأنوس با قرآن و متفاهم با مفاهیم قرآن خیلی میتواند در تربیت فرزند تأثیراتی داشته باشه.